مرا ذوقی سخن خون در جگر کرد، مرا ذوقی سخن خون در جگر کرد. غباری راه را مشتی شرر کرد، به گفتاری محبت لب کشودم، بیان این راه را پوشیده تر کرد. به گفتاری محبت لب کشودم، بیان این راز را پوشیده تر کرد. به گفتاری محبت لب کشودم، بیان این راز را پوشیده تر کرد.